تو این دوره انتهای تاریخ معادلات و بحثش با دوره‌های گذشته متفاوت. جامعه‌ای که دنبال ظلمت باشه، جامعه‌ای که حق و نخواد، جامعه‌ای که ایستادگی بکنه، عناد داشته باشه در مقابل حق، پشتشو میچرخونه به سمت نور، سایه درست میکنه جلو خودش. یک عده جلو این چشمه نور ایستادن. حضرت علی گفت اگر به حکومت برسم، اگر کابین زنانتان کرده باشید پس میگیرم، به همه برابر از بیت المال خواهم داد. طلحه و زبیر رفتن دیدن اوه بابا این علی داره چراغ عوض میکنه، این عدالتش خطرناکه، پس زدن. اینا اومدن جلو اهل بیت وایسادن و لیال نحش یه تاریکی درست کردن. اینا تولید ظلمت کردن. جامعه لایق این خورشید نبود. این پنجه مینداخت تو صورت نور. شما هرچی به چشم نور نزدیک باشی، سایه‌ای که میندازی بزرگتر میشه. درسته؟ اگر شفاف نباشی. اگر شفاف باشی هیچ. اما اگر منیت داشته باشی، کدر باشی، هرچی به چشمه نور، مرکز نور، منشأ نور، منبع نور نزدیکتر باشی، سایه بزرگتری میندازی. بعضی اصلشون ظلمت. هر کاری هم میکنه نور بهش بچسبونی نمیتونه، خودش پس میندازه. روز دنیا چه خبر؟ این چی کار رو دارن میکنن؟ هیچکی بهش کثافت دنیا رو کثافت. همین یمنش می چه خبر؟ دور کل دنیا جنگ. جای دیگه هم که جنگی، جنگ اقتصادیه، واسه جنگ نظامی، جنگ اقتصادیه. پول حکومت میکنه، زر، بمب اتم حکومت میکنه، زور، رسانه ها حکومت میکنه، تزویر. این مثلث زور و زر و تزویر یک سایه انداخت و میلیون ها انسان به بهانه زور و زر و تزویر کشته شدن. دنیا قبل از ظهور حضرت به شدت دو تا عنصر درش شکل میگیره. به شدت. یک تجارت، دو لهو و لعب. اقتصاد میشه حرف اول آخر. پول در بیار به هر قیمتی. بعد پول خرج چی کن؟ خرج عطیه، خرج دریوری. امروز هم هر چی ما داریم در آخر زمان پیش میریم، نام اهل بیت از یک سویهی داره درخشش پیدا میکنه. ظلم ظالمایی که در اثر این فقه کنار گذاشتن اهل بیت به وجود آمدن داره چی میشه؟ تبلور پیدا میکنه. یعنی خیلی ماجرا داره سفید میشه و سیاه. شما اگه ظلم داعش رو ببینید، راهپیمای اربعین هم ببینید. خواهش شما اگه ظلم داعش رو ببینید، راهپیمای اربعین هم ببینید.